سلام، حالتون چطوره؟ حاج محمد اومده با یه ویدیوی ناب یه توضیح داشته باشیم مختصر و مفید روی این قهوه و در نهایت میخوام سورپرایز ناب بهتون نشون بدم. این پکیج رو قراره با هم دیگه بازش کنیم ببینیم توش چی داره، ولی آخر ویدیو، الان نه. اگر با چنل حاج محمد تا الان حالش رو بردید، چیزای به درد بخوری بهتون اضافه کرده، سابسکرایب چنل حاج محمد یادتون نره. بریم قهوه رو یه بررسی داشته باشیم روی پروسسشون و برای چه کشوری و چه فیلتر رست شده یا اسپرسو، کاپینگ نوتساشو ببینیم و یه قیمت کلی سبزشو یاد حاج محمد باشه بهتون بگه. آماده اید؟ بریم آقا. اولین قهوه اندونزی بتک میخوره به اتک. این قهوه برای سوماتراه، یه منطقه خیلی گنگستر تو اندونزی. همه میرن اندونزی، بالی اشغال میکنن. بالی هم خودش یه منطقه داره که قهوه توش کشت میشه. کیت تمپین یه همچین اسمی داره، کیت پنتین، کیو کیت داره اولش. سوماترا از بالی تقریبا 2 ساعت فاصله داره با طیاره، با هواپیما بخواید برید. میرسید سوماترا به محل رویش این قهوه ناب و قهوه هاشون کلا سوماترا وقتی اسمش میاد توی دنیای قهوه معروفه به بادی و یعنی بادی خیلی بالا و خفنی که داره. خیلی تو دنیای قهوه به خاطر اون تکسچر و بادی کریمی خفنش تو نوشیدنی اسپرسو بیس جایگاه خیلی خفنی داره. و حالا این قهوه‌ای که ما اینجا داریم برای فیلتر رست شده، یه اندونزی خیلی نابه. داستانش و پکیجش رو اینجا با هم دیگه یه زاویه دیگه حاج محمد میگیره با دوربین، ببینید چقدر خوشگله. و یه اندونزی بتک برای فیلتر رست شده، بادی بسیار نابی داره. کاپینگ نوتسای این قهوه ناری چاکلتی، پرالاین چاکلت، مارزیپام، طعمای این شکلی، لیمون زست لایک، اورنج پیل، طعم پرتقالی، مرکباتی، شکلاتی، مغزی، آجیلی داره. نمره خیلی خوبی هم داره تو SCA اسکورشیت بخوایم بذاریم، تقریبا مثلا نمرش 84.5 و قهوه بسیار عالیه. اندونزی خیلی تو جایگاه جهانی قهوه‌های خیلی خفنی و ارائه نداده. یعنی مثلا اسمش میاد تو مارکت ایران که بخوای نگاه کنیم، اسم اندونزی میاد، مثلا اندونزی ایکی و اینا میادش، مثلا کیلویی داره الان فکر کنم 200 هزار تومان سبزش معامله میشه، یعنی میشه کیلویی تقریبا $4 اینطورا. ولی این قهوه که اینجا داریم میبینیم تقریبا سبزش 8.5 حتی تا $9 قیمت داره این قهوه سبزشا توی مزرعه. حالا بیاد چقدر هزینه شیپمنت میخوره و مالیات و فلان و اینا بماند این قهوه. و قهوه بسیار نابیه، برای دمی رست شده، برای اسپرسوش هم بخواید میشه زد، ولی خب همونطور که میدونیم رست دمی با اسپرسو صورت کلی بخوام خدمتتون بگم یه مقدار روشن‌تره و شفافیت طعمی بهتری رو براتون این تو به ارمغان میاره. بریم پکیجش رو اضافی دیگه ببینیم. این اندونزیا ببر رو ببین به مولا لاتی. پروسس این قهوه این قسمت خورده سمی واشت و وت هالت داره. that is the combination of two. این قهوه پروسسش اینجا داستان اندونزی رو زده. اندونزی اصلا تاریخچه قهوه و ایناش به چه صورته، سوماترا چطوری و کافی استوریشه. اینجا تایپ قهوه و پریمیوم کوالیتی و همه چیش خورده. اینم پکیج داستانه و تاریخ رست رو اینجا میزنیم ما. اینجا این زیر پست تاریخ میخوره و که تر و تازه و مشتی باشه. اینم که بقیه قهوه سالانه رسیدگی میکنیم بهش. خب برگشتیم با قسمت دوم قهوه. اندونزی رو میذاریم اینور، حاج محمد توضیح شده. قهوه دومی که میخوام خدمتتون توضیح بدم جزو قهوه‌های گانگستر گانگ آمریکای لاتینه، از کشور برزیل. این قهوه یلو کاتویی وارایتیش، پروسسش نچراله. برزیل نچرالاش بد گنگ، پالپ نچرالاش هم تیروایی‌دار خفن. برزیل فازندا لات 400. کاپینگ نوتسش رو اینجا نوشته وانیلا هیزلنات سویت کاکائو ویت لو اسیدیتی فول بادی. ریجن این قهوه تو سرادوه. برزیل سرادو تو ایران خیلی به چشم میاد، جزو برزیلای خیلی خوبه. ارزون ترین برزیلی که تو بازار ایران خیلی فت و فتی ریخته برزیل ریوه که من حاجی یادمه اون اوایل ما کیلوی 50-60 هزار تومان می‌خریدیم برزیل ریو رو. این قضیه که دارم بهتون میگم برای سال 96، یعنی ما تو رستری خودمون سال 96 تقریبا کیلویی 60 هزار تومان می‌خریدیم ریو رو. هر کیلوشو یادم هر گونیش مثلا 60 کیلو بود، 70-60 کیلو بود فکر کنم. خیلی برزیل بدمزه ریو، خیلی هم خواهان داره تو مارکت ایران، خیلی تلخ و مزه فنول دیفکت فنولیک میده. ولی این برزیل خیلی برزیل نابیه. فازندا این قهوه هم بچا رست شده برای فیلتر. بریم یه نمای دیگه پاکت رو ببینیم، عشق کنیم تا ادامه توضیحات حاج محمد بده. اینجا اومدیم با برزیل فازندا وانیلا کاپینگ نوتس که براتون خوانده بودم. بک 250 گرمیه. برزیل یلو کاتوی نچرال پریمیوم کوالیتی. این داستانشه. فازندا لات 400
که اصلا کدوم ریژن اومده و اسپشیالتی کافی و همه داستاناش اینجا خورده و اینجا رو مشخص می‌کنیم که برای چه، یعنی برای فیلتر رست شده، برای اسپرسو، این برای فیلتره. حاج محمد در جریان کار اداریش هست. اینورم که روستینگ دیت و اکسپایری می‌خوره و جزو کارهای خیلی ناب دیگه، نگم براتون این برزیل. واقعا برزیل خفنیه. اصلا با ریو اینا مقایسش نکنید. برزیل سرادو اتفاقا تو مارکت ایران، من اینو می‌خواستم بهتون بگم، تو مارکت ایران برزیل سرادو بودش. من یادم ریو مثلا شده بود کیلویی 120,000 تومان سرادو بود حاجی. هولوش مثلا سرادو مثلا بود 260 تومان، حتی تو 300,000 تومان که خیلی خواهان نداشتش. ولی قهوه بد جنگی این فازندام نگم براتون، بد گنگستره. بریم ادامه توضیحات دیگر رو ببینیم یا نه قیمتش رو من بهتون نگفتم. این قهوه بچا تقریبا سبزش رو بخواید بخرید هولوش مثلا رنج $7 $8. سبزش تو خود مزرعه بخواید بگیرید باز بستگی به اون مقداری که میخواید خریداری کنید داره، ولی تقریبا تو رنج $7 این قهوه، چون قهوه خیلی خوبیه. ولی خب برزیل کلا تو مارکت جهانی قیمت خیلی بالایی نداره، ارزون ترش هم میتونید پیدا بفرمایید. ولی خب این $7 تو مزرعه با یه حجم خیلی خوب. خب برزیل فازندارم توضیح دادیم. قهوه بعدی اتیوپیا گیشا ولج، رستش برای فیلتر، ورایتیش گیشا، نگم برات پروسس این گیشا واشته. بچا گیشا اتیوپی هم واش داریم هم نچرال، طلبه یعنی سلیقه خود حاج محمد نچرالشه، واشتش هم گنگ خفنه. گیشا ولج توضیحشو اینجا داده که چه خصوصیاتی داره، میریم از اون زاویه نشونتون میدم. کاپینگ نوتس این اتیوپیا گیشا ولج براون شوگر، چاکلت، جاسمین، بلوبری، کلاو، فلورال، پیچ، ماندارین، اورنج. این گیشا ولج، اینم برای فیلتره. کلا گیشا یکی از ورایتی یا زیرگونه‌های گرون قیمت تو دنیای قهوه و حالا بخوام همتراز اون به نظر من باز بهتر از گیشاه میخوام بهش اشاره کنم، ورایتی سیدرا هستش که خفن ترین سیدرایی که میتونید تست کنید بزنید حال کنید برای اکوادور سیدرا نچرال، آناروبیشینا نه، خود نچرال اکوادور رو بزنید. بعد خفنه تو ویدیوهای قبلی گذاشتم جزو قهوه‌ای که معرفی می‌کنم خفن و سبزش، سیدرای اکوادور بد خفن و نابه، طعمای بد گنگ و نابی داره، خوشمزه. حتی میتونید مثلا کامپتیشن از اکوادور سیدرا استفاده کنید. قیمتش رو تو ویدیوهای قبلی گفته بودم، تقریبا می‌خوایم به دلار بگیم رو کیلویی تقریبا مثلا $30-40 تا $50 سبزش تحویل اماراتش. ولی خب این قهوه از نظر قیمتی تقریبا رو 20 خورده دلار، سبزش از اونها قیمتش خیلی پایین‌تره، تقریبا اونها رو 40 به بالا، این رو 20. و اینم قهوه خیلی نابیه رنج، ولی باید مارکتتون رو بشناسید دیگه. قهوه خوشمزه و نابی باید مشتریاتون کیان که میتونن آیا تقبل کنن پولشو، میتونید اونم بیارید بفروشید. ولی خب این یه چیز اوریج دیگه، اوریج خارجی میانگینه. بریم پاکتش رو از نزدیک ببینیم. این گیشا ولج ناب و حاج محمد اینجا داره، اینکه مشخصای طعمیش خورده. اینم حاج خانومه داره قهوه درست میکنه برامون. به به اینجا که ورایتی و پروسس و همه چیز خورده، پریمیوم کوالیتی. اینجا که برای اسپرسو درست شده یا فیلتر دونست یا آسیاب مشخص میشه. این قسمت توضیح هیستوری داستان گیشا ولج رو میتونید مشاهده بفرمایید. ارتفاعش چقدر در سطح دریا؟ 1900 متر. کلا راجب قهوه‌های اتیوپی بخوام بهتون بگم، ارتفاعشون از سطح دریا تو رنج قهوه آفریقایی قهوه‌های بالاییه، یعنی از سطح دریا ارتفاع بالایی دارن. میخوام مثلا مقایسه کنم با کشور رواندا یا بوروندی، اتیوپی خیلی ارتفاع بالاتری داره. دونه‌هاش هم به صورت کلی نگاه کنید اکثرا خیلی ریزتره. هیچ وقت مثلا اشتباه نکنید، حالا هر چی قهوه ریزتره کیفیتش پایین‌تره، هر چی درشتره بهتره. اصلا اینجوری نیستش. بنا به ورایتیشه، بنا به پروسسشه، بنا به کشورشه، بنا به منطقه‌شه، همه اینا تاثیر میذاره. هر چی ریز دیدید بد نیستش، هر چی انقدر بود خوبه. اینو همیشه تو ذهنتون داشته باشید. بریم ادامه معرفی قهوه. خب گیشام توضیحشو دادیم. قهوه بعدی یمنه که تو مارکت میدل ایست خیلی طرفدار داره یمن و کاپینگ نوتش ریزن، رد گریپ، کارامل، اسپایسی اند ناتی، آروماتیکس، میلک، چاکلت. اینم کلا طعمای شکلاتی داره ولی شکلاتی خیلی شیرینه. آجی اصلا میخوری عشق میکنه آدم. پروسس یمنایی که اینجا هستش 99% نچراله، 1-2% نچرال فرمنتد داره که اینه تخمیریه. قهوه خیلی خوشمزه‌ایه و سبزش هم بو می‌کنی اصلا بوی تخمیر رو خیلی اصلا حس خفنی بهت میده. برای فیلتر این قهوه تایپش هراز، یمن هرازه. پروسسش نچرال فرمنتد یمن. پشتش خورده که داستانشو نوشته جبل هراز is southwest of capital of Yemen Sana'a. The farm is ارتفاعش از سطح دریا
200 متر یا حق زده که بیشترین چیزی که توش میتونید لذت ببرید کشمش شیرین و عرضم به خدمتتون شکلات‌های شیرینه. واقعا همین طعما رو میده. دمیش بد گنگ، اسپرسوش هم خدای خفن. بریم قهوه یمن رو از نزدیک ببینیم. اگه تا اینجای ویدیو حال کردی سابسکرایب چنل حاج محمد یادت نره. قیمت این یمن هم این یمن گرونه. تقریبا سبزش رو تقریبا مثلا رو $25 اینطورا. بستگی به پروسسش و اون مبدأش داره. مثلا از $20 آمریکا از کیلوی تقریبا پول ایران 1,500,000-600,000 میتونید بخرید تا 7-8 میلیون 10 میلیون داره. اوکی بریم بستانیش رو نزدیک ببینیم. این یمن بک‌گراند. بریم تو کوچه پس کوچه‌های یمن. مشخصات طعمیش خورده این قسمت کارامل، اسپایسی، ناری، آروماتیک، میلک چاکلت، ریزن. اینور خورده که اورجین و تایپ و پروسسش نچرال فرمنتد. اینور استوریشه، داستان خفن قهوه یمنی رو داریم، توضیحات کامل داده، میتونید مطالعه بفرمایید. یمن استوری و تاریخ رستش هم که این زیر میخوره. حاج محمد خودش که از طرفدارای پرپا قرص قهوه یمنه، بعد خوشمزه است. صبح ناشتا میزنی، کافئین جذب میشه، میری بالا. بریم ادامه توضیحات. قهوه بعدی که داریم گواتمالا لات 901 901. مشخصات طعمی این گواتمالا بچه روست شده بر اسپرسو. مشخصه های طعمیش اسپایسی، هانی اورنج، لانگ سویت فینیش، مایلد اسیدیتی و ارزم به خدمتتون بره که ورایتیش بوربونه، پروسسش هانیه. ارزم به خدمتتون پشتش هم که توضیحات کامل مزرعه و اینا خورده، ارتفاع از سطح دریا و همه چیش ذکر شده و دونه است برای اسپرسو رست شده. قهوه گواتمالا من خودم طلبه پروسس واشتشونم. حالا این قهوه که خورده هانی واشتای خفنی داره. همینطور کلمبیا به صورت کلا تو مارکت واشتای خیلی خوبی دارن این دو تا کشور، گواتمالا و کلمبیا. قیمتاشون هم خیلی بصرفه است نسبت به مارکتی که میخواید در نظر داشته باشید. کلیت گواتمالا و کلمبیا هم قیمتاشون خوبه، هم واشتای خفنی دارن. برای اسپرسو بیس و اینا میتونید انتخاب کنید و بزنید حالش رو ببرید. ریجنال واشت میگن اصطلاحاً. قیمتاش هم تقریبا مثلا یه کلمبیای نابو یا این گواتمالا رو نابش رو مثلا شما میتونید بخرید کیلو $10. ناب که میگم اینجا تو کافه های اینجا بدی عشق میکنن همه. نمیخواد مثلا دنبال قهوه $500 بگردید. نداریم که الان داریم ها میفروشن تو مارکت، ولی یه چیزی که اقتصادی باشه کارتون رو راه بندازه با کیلویی $9 $10 کار جمع میشه. بریم پکیجش رو ببینیم. اینم گواتمالای ناب. ارزم به خدمتتون که این داستانش که مزرعه و تاریخچه‌ش رو توضیح داده. هانی، ورایتی و اورجین، اینم خود رخ کار و برای اسپرسو دانه. ارزم به خدمتتون که آقایی که حاج محمد باشه شما با کیلویی تقریبا $9 $10 میتونید بهترین واشته گواتمالا و کلمبیا رو بخرید برای مشتریاتون. یه رست مناسب بزنید و حالش رو ببرید. بریم قهوه بعدی. قهوه بعدی که اینجا داریم یه کاستاریکا خیلی نابه، تایپش مایکرولات هانی سونورا و کاپینگ نوتسش فلورال، بریز، گریپس، وانیلا، سیتروس، سویت افتر تیست. برای اسپرسو هستش این قهوه. تقریبا رنج قیمت این کاستاریکا روی سبزش روی $13-14 بدون مالیات و تحویل امارات. تقریبا $13-14 به پول ایران مثلا میشه کیلویی 700-800 هزار تومان تحویل اماراتش. قهوه متوسط رو به گرونیه بخوایم حساب کنیم. $13-14 برای یه دونه سبز که اسپرسو بخواید بزنید گرونه دیگه. مثلا قهوه‌ای که تو مارکت ایران میادش چه بدونم 200,000 300,000 دارید سبزشو می‌خرید، خب با این نمیتونی مقایسه کنی که. لندت تو ایران دارن میفروشن 200-300,000 تومان قهوه سبز. مارکت اینه. قهوه خیلی خفنه، اصلا با اون نمیتونید قابل قیاس نیستش و کیفیت خفنی داره. واقعا های کوالیتی، پریمیوم کوالیتی کافیه و تو مارکت جهان هم جایگاه خوبی داره این قهوه. اینجا توضیحات کامل داده. کاستاریکا فورت، ارتفاعش از سطح دریا 1200 متره به دلیل اینکه به صورت نچرال از یه خاک آتشفشانی سرچشمه گرفته و پروسس هانی خیلی تحت تاثیر گذاشته که قهوه خیلی شیرین و فینیش خیلی سویت و ناب و ماندگار و لینگرینگی داشته باشیم. بریم پکیج رو نزدیک ببینیم کاستاریکا رو. اینم از نزدیک خود کاستاریکای عمو خودش کش میکنه. کلا رو ببین گنگ. فلورال، بریز، گریپس، وانیلا، سیتروس، سویت افتر تیست و اینجا که علامت میزنیم برای اسپرسو. داستان خود کاستاریکا رو اینجا نوشته. همین توضیحاتی که حاج محمد گفت خدمتتون اینجا داده شده و این قسمت هم که حالا اورجین و تایپ و پروسس و همه چیش خورده هانی و یه کوالیتی پرمیوم داره. قهوه کاستاریکا واقعا طعم این قهوه برای اسپرسو بد نابه. مثلا کاستاریکا بازا بزنن بد گنگه. یه دونه کاستاریکا من 2 سال پیش از امارات آورده بودم تهران، بلک هانی بودش از کمپانی آرچرز. بد خفن بود کاستاریکای حاجی، میزدی قشنگ قبلتو گم می‌کردی. اینم جزو کاستاریکای خفنه. دونه سبزش هم برای آرچرز این قهوه و بد گنگه نگم براتون. قهوه بعدی که داریم کنیا کاموینیه.
یه کنیای نچرال. کنیا به صورت کلی تا 3-4 سال پیش فقط واشت میداده بیرون، حال نمی‌کردن با نچرال. الان اومده نچرال هم اضافه کرده. قهوه بد طعم خفن و نابی دارن. کنیای نچرال رستش رو اینجا ما هم برای اسپرسو میفروشیم هم برای دمی. این برای دمی هستش. راوند بادی، جوسی ماوث فیل، مالک اسیدیتی، سویت فینیش، دراید فروتس بریز. کلا قهوه کنیا بچا معروفن به مالک اسیدیتی. طعم سیب سبز و کیوی و اینا میدن، خیلی خوشمزه است. نچرال هم هستش. بادی خیلی خفن، تکسچر ویسکوس ناب، میزنی میری هوا. این کنیا دار. قیمت دونه سبزش چقدر؟ حالا شاید سوال براتون پیش بیاد. تقریبا بچه‌ها قیمت دونه سبز این که این جزو قهوه گرونه. تقریبا رو 10-12 دلاره. 10-12 دلار جزو قهوه‌های رنج وسط رو به بالا میگم گرون. منظور من از گرون همین، حواستون باشه مارکت ایران دارم مقایسه می‌کنم. تو ایران الان شما قهوه به یکی بگی 300,000 تومان میدادش، چه خبره؟ ما پارسال همینو میون جدی می‌خریدیم 50,000 تومان. اینا تقریبا رنج قهوه قیمت بالا حساب میشن. تقریبا 10-12 دلار. سبزش تو امارات، مالیات بخور و بیاری درست کنید و فلان و اینا، خیلی میره بالاتر. قهوه واقعا خوشمزه ایه. بوش حاج محمد دیوونه کردش. پروسس نچرال. ورایتی کنیا اکثرا SL24 و SL34 و SL28 SL34 و SL28 ورایتی کنیا معمولا زیرگونه هاشون. پروسس این قهوه نچرال، اورجینش کنیا و پشتش حالا اومده توضیح داده کنیا کاموین کافی is a specialty coffee grown in the region of Kenya which is known product of coffee world finest coffee. The Kamuni coffee is production by the Kamuni farmers cooperative society with the compared smallholder farmers. بریم که اینو با هم یه زاویه دیگه ببینیم. این کنیا به به طراحی رو ببین، حال کن، تیر هوایی دار. این که توضیحاتش بود. بریم این قسمت SL28 SL34 نچرال کنیا. این داستان خود کنیاست. کنیا کاموین استوری. صفا توضیحاتش رو زده که داستان کلا هیستوری قهوه است و اینجا میتونیم انتخاب کنیم برای اسپرسو رست بشه یا برای فیلتر و وزنش 250 گرم. تاریخ رست اینجا میخوره. من خودم کنیا خیلی حال میکنم. پیشنهاد حاج محمد اینه تو دمی حتما این کنیا رو استفاده کنید. برای اسپرسوش هم بد خفن میشه. نگم براتون. بریم ادامه. این قهوه رو معرفی کنم یا نکنم؟ کلمبیا دیکفه. خیلی‌ها پرسیده بودن آقا داستان دیکف به چه صورته؟ چند تا روش رو قهوه انجام میدن که کافئین ازش جدا بشه. حالا این دیکف سوئیس واتره، جزو گرون‌ترین روش‌هاست، ولی ما به صورت کلی تو دنیای قهوه اینو میخوام بهتون بگم، یه سری گیاه قهوه داریم که خود به خود کافئین توشون دیکف شده است، ولی 100% نیست. ولی مثلا اون درصد خیلی بالای کافئین اون دونه قهوه نداره. یعنی به صورت طبیعی نچرال کافئینش پایینه، رو به دیکف شده است. این دیکفی هم که می‌بینی سوئیس واتر 100% کافئینش گرفته نشده. 90 خورده درصد بنا به اون چیزی که حالا لب بهشون سرتیفیکیت میده نشون میده که چند درصد کافئینش گرفته شده. سوئیس واتر واشته. دیکف کلمبیاست. قیمت دیکف تقریبا تو مارکت وسط رو به بالا. اینم اصلا طعم خاص و خوبی خیلی نداره. من حال نمی‌کنم قهوه دیکف. برای افرادی که به کافئین حساسیت دارن یا مثلا یه تایمی به بعد میخوان قهوه مصرف کنن، دیکف میزنن. خیلی خیلی کم کافئین جذب بدنشون شه. روی حاج محمد خیلی آنتن نمیدیم. من چون روزی تقریبا 14-15 تا شات میخورم. قهوه دبل رو به بالا، این وسط لالوها چیزای دیگه هم میزنم روش، نوشیدنیای دیگه یعنی انرژیزا و اینا. این خیلی به کار من نمیادش ولی شما میتونید استفاده کنید. تقریبا هم رنج قیمتی این قهوه ارزونی نیستش. تقریبا مثلا تو رنج اینم فکر کنم 14-15 دلار باشه. آره تقریبا بین 10 تا 14-15 دلار داره. دیکف کیلوش که حالا مثلا گونی‌های 70 کیلویی داره، خودتون حساب کنید. تقریبا مثلا یه گونی شد بخرید از 50 میلیون تومان. تحویل امارات. حالا بیاری ایران ببین چقدر میشه. دیکف خوبه که الان تو مارکت ایران حالا ایلی و اینا یه سری دیکفا دارن میفروشن. فکر کنم 250 گرمش حاجی هیچی نباشه، اونها هم باید 400-500 هزار به بالا باشه. بریم دیکف هم پکیجش رو ببینیم از نزدیک. اینم پکیج دیکف خیلی خوشگل. کلمبیا، پروسس سوئیس واتر واشته و توضیحات کلی اینجا نداره و برای اسپرسو حالا برای فیلتر هم میخواد میتونیم براتون بزنیم. هیچ مورد خاصی نداره. یه توضیحی که حاج محمد میخواست خدمتتون بده، هنگام رست، پروسس رست بچا کافئین تغییری نمیکنه. این همیشه تو ذهنتون باشه. یعنی مثلا قهوه‌ای که لایت تره کافئینش کمتر نیست به اون که دارک تره یا برعکس. کافئین چیز ثابته تو گیاه بوده وجود داره و کم و زیاد تو حین رست نمیشه. آخرین قهوه‌ای که اینجا حاج محمد معرفی میکنه پاناما هارتمنه. جزء عشقای منه به خدا. دونه‌هاش دونه اینقدره هر یه دونه قهوهش. میگم حالا دونه بزرگ و دونه ریز دلیل خوب و بد بودن قهوه نیستش، ولی این دونه‌های درشتی داره. نژاداشون بد گنگه. مارگو وی پیه. گیاهش هم گول پیکر، دونه‌هاش هم خیلی مشتی و گنده است. برای پاناما کاپینگ نوتسش فلورال، فروتی، اورنج، کارامل، جاسمین، اسیدیتی اند راوند بادی. جاسمین
برای فیلتر رست شده این قهوه. داستان پاناما رو نوشته. پاناما هارتمن فارم کافی اسپشیالتی کافی گرون on the Hartman family located in Boquete region of Panama. Boquete عجب جای گنگه. اینم یه بیزنس خانوادگیه. میگه مانی میچرخه تو فامیلی بیزنس. بریم پکیج از نزدیک ببینیم پاناما رو آخریو. به به پاناما رو ببین، اصلا نگم برات. پاناما هارتمن فارمش هم که اینجا زده، کاپینگ نوتسش هم نوشته. چقدر خوشگله این بچه، اصلا آدم دوست داره اینجوری دستش بچرخونه. این که هیستوریشه، استوری و داستانشه، مزرعه هارتمن و توضیحات لازم رو نوشته، تایپ و اورجین و ورایتی و پروسس. شیرین ترین قضیه راجع به این قهوه قیمت بچه این قهوه گرونه. کلا پاناما قیمتش بالاه و تقریبا این قهوه تقریبا هر کیلوگرمش 18-19 دلار آمریکا قیمتشه تقریبا اوریج. ارزم به خدمتتون بره که جزو قهوه لاکچریه. کلا پاناما گرونن دیگه و پاناما خیلی مختلفی داریم. رایته گیشا داریم، رایته خیلی خفنیه پاناما و پاناما هارتمن نابه. یه پاناما دیگه هم داریم ما، بومبیتو. تو ایران هم من دیدم چند تا از برندها میارن استفاده میکنن، اونم پاناما خفنیه. هارتمن هم گنگش بد بالا. بریم ادامه ویدیو جعبه رو ما هم نشون بدیم. میرسیم سراغ این باکس خوشگل مشکل اوچکل که توش چیا داریم. برای این باکس حاج محمد 2 تا برنامه‌ریزی ناب داره. یکی از برنامه‌ریزی‌ها این بود که توش 4 تا قهوه میذاریم و میفروشیم و اینا. یه برنامه آینده داریم بهتون توضیحشو الان نمیدم، تو ویدیوهای بعدی میدم. اگه تا اینجا ویدیو حالشو بردی و لذت بردی، به دردت خورده، سابسکرایب به کانال حاج محمد. یادتون این باکس گوگلی مگولی رو الان میریم این زاویه میبینیم حالشو میبریم. بریم این باکس رو هم یه بررسی کنیم. به به اینجا همونطور که میبینید یه دونه حالت مثلا انولوپ گذاشتیم اینجا، توضیحات قهوه‌های دمی رسیپی نابشون رو اینجا گذاشتیم، میتونید مطالعه کنید و بخونید به چه صورته. این قسمت شما یه دونه کارت تانکیو دارید، تو اوردر دادید اینو، و این قسمت بعد اینکه تانکیو رو باز میکنید الان حاج محمد بهتون نشون میده زیر تانکیو چی داریم. باز شود، دیده شود، بلکه پسندیده شود. این زیر تو این باکس های اوچکل مشکل و خفن 4 تا قهوه میذاریم و به صورت 1 کیلویی به فروش میرسه. اینا کنیا کاموینی، گواتمالا بلو آیارزا، برزیل نوو، زامبیا کاتشی آناروبیک. که این باکس ها رو به صورت 4 تایی ما به فروش میذاریم. یه پروژکت جدیدی داره حاج محمد بهتون میگم. تو این باکس های دیزاین خفنی انجام دادیم، خیلی گنگتر و نابتر. قراره یه سری قهوه‌های خیلی خفن تو مقدارهای خیلی ناب‌المحمدی تر تو ویدیوهای بعدی بهتون نشون میدم. برای این باکس ها بزنیم و تو مارکت عرضه کنیم و امیدوارم که حتما قسمت تستش کنید و حالشو ببرید. این هم داستان این بودش. خیلی خوب، توضیحات کاملو دادیم، حالشو بردیم، هم من بردم هم شما. تنتون سالم باشه، قهوه هر روز بزنید بر بدن، حالشو ببرید. خیلی خیلی حاج محمد دوستتون داره. مراقب خودتون باشید. سابسکرایب کانال حاج محمد یادتون نره. به امید دیدار تا ویدیوهای خفن آموزشی بعدی. دوستتون دارم. خداحافظ.